رقصیدن دنیا غزل در محافل پاکستانی. دنیا غزل کیست؟ چرا به پاکستان رفته است؟ دلیل کارهای غیر اخلاقی وی در کشور پاکستان چی بوده است؟ دنیا غزل چرا دیگر آواز نمیخواند و دلیل دوری وی از هنر موسیقی چی بوده است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی ایام به کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو هم آگاه شوید. دنیا غزل هنرمند جوان کشور که وی قبل از آن که به هنر موسیقی رو بیاورد در محافل مردانه در افغانستان میرقصید، اما بعد از آن که متوجه شد بازار هنر آوازخوانی در افغانستان گرم است، دنیا غزل هم آهنگهای خودش را ثبت کرد و در یکی از کنسرت‌های تلویزیون جهانی خورشید سرود که مورد حمایت و تشویق گسترده و فراوان مردم افغانستان قرار گرفت. دنیا غزل نه تنها هنرمند خانواده‌اش بود، بلکه خواهرش مهرما غزل هم به هنر آوازخوانی روی آورد و آهنگ‌های بیشماری سرودند. دنیا غزل و مهرما غزل بعد از تحولات رژیمی در کشور به کشور پاکستان رفتند. این دو بعد از رفتنش به کشور پاکستان از راه هنر موسیقی دوری گزیدند. مهرما غزل ازدواج کرد و دنیا غزل ازدواج نکرده است. جدیداً تصاویرش در صفحات مجازی بالخصوص تیک تاک نشر می شود که در محافل پاکستانی ها می رقصد. وی بعد از آن که به پاکستان رفت در صفحات مجازی بالخصوص تیک تاک فعالیت های رسانه‌ای اش را برای دوستداران و طرفدارانش ادامه داد، ولی هر کس خودش می داند و زندگیش. شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای عضویت با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید. صحت و سلامتی برای شما خوبان از بارگاه عزت الله یزال تمنا دارم. تا درودی دیگر همه شما خوبان را به الله منان سپرده موفق و کامگار باشید.